با سلام به همه رفقا حاضرین در آدینس و در استیج، جلسه امشب ما معرفی به اصطلاح یک بحثی داریم در رابطه با نقش جنبش لغو کارآموزی با رفیقمون ناصر پایدار. ناصر پایدار یکی از قدیمی ترین فعالین جنبش کمونیستی کارگریه که از همون دهه‌های 50 و 60 فعال بود در جریانات مختلف. من زیاد وارد این مسائل نمیشم، کرونولوژی زندگی طولانی داره به هر حال. اما از اواخر دوره 59 و 60 با اون بحرانی که در سازمان سیاسی رخ داد، خط سوم و اینها و اون شرایط امنیتی وسیع که منجر به دستگیری و سرکوب ها شد، از همون زمان ناصر با تعدادی از رفقا شروع کردن به بازبینی به نگرش های جریانات سیاسی و به خصوص خط سه و دیگران. خب مسائلی پیش اومد، یکی از رفقا دستگیر شد و مسائل امنیتی باعث شد که رفیقمون ناصر ناچار بشه به خارج کشور بیاد. به هر حال من الان دیگه ادامه نمیدم. یک متنی خود ایشون در مقدمه کتاب که در رابطه با به اصطلاح هم ادبیات و اینا هست نوشته، نوشته به عنوان فردی از جنبش سوسیالیستی طبقه کارگر و پایبند آرمان رای انسان از استثمار طبقاتی، وجود طبقات، دولت یا هر قید بالای سر خود دوران خاصی را پشت سر می نهادم، یا بهتر بگم می نهادیم. با شکست روبنگیز جنبش کارگری ایران در سال 57 و تعمیق و تکمیل فزاینده این شکست فاجعه بار در سالهای بعد، کل استخوانبندی و شیرازه طبقاتی اجتماعی نظری استراتژیک چپ قرن بیستمی یا چپ خارج از مدار پیکار ضد سرمایه‌داری طبقه کارگر، برایم همچنان که برای یارانی دیگر آماج سوال شد. به سهم خویش به این جنبندی رسیدم که باید دست به کار یک خانه تکانی بنیادین شد. باید به نقدی رادیکال مارکسی و طبقاتی از گذشته دست یازید و این نقد را به تمامی پهنه ها، به چگونگی کالبد شکافی سرمایه داری، شناخت از جنبش کارگری، سرنگونی طلبی، سرمایه ستیزی و کمونیسم طبقه کارگر، مطالبات عاجل کارگران، ارتباط ارگانیک عرصه های متنوع مبارزه طبقاتی، رابطه اندرونی مبارزات روز با جنگ تعیین سرنوشت این طبقه و مسائل دیگر گسترش داد. در این راستا هرچی به فکرم می رسید و از دستم برمی آمد انجام می دادم و شکستگی فزاینده روز به روز احزاب و محافل طیفی که خود را چپ می نامیدند و دعوی واهی تعلق به جنبش کارگری سر می دادند، مبرمیت پیگیری این واکاوی ها را تشدید می کرد. سقوط اردوگاه شوروی یا اون چه ما از دیرباز بر پایه شناخت اندک اما بسیار درست خود اون را یکی از دو قطب سرمایه جهانی می نامیدیم، باز هم این ضرورت را حدت و شدت حیاتی می بخشید. روزهای بسیار دهشتناکی بود. صدها میلیون کارگر و نفوس تودهای کارگر از شرقی ترین مناطق سیبری تا مرز فنلاند، از شمال لهستان تا چک و اسلوواکی، بلغارستان، فلان، آلمان شرقی، اینها راه افتاده بودند تا عمل اکره سرنگونی طلبی قدرتی باشند که اون را در منتهای سفاهت، جهل، عقب ماندگی، وادادگی، تهجر و انحلال بی‌مرز و محدوده در شستشوی مرزی ماورا ارتجایی سرمایه، اون را کمونیسم میپنداشتند. کارگران کل بربریت و توحش و حال قدس آفرینی سرمایه
علیه هست و نیست معیشتی، رفاهی و زندگی اجتماعی خود را ناشی از کمونیسم می‌خواندند و دنیای قهر و نفرت خیش را نثار چیزی می‌ساختند که بورژوازی لنینیست و اردوگاهی اون را با نام و عنوان کمونیسم بر سینه شعورشون حک کرده بود. در اون زمان من و طبیعتاً رفقای دیگر که بعدا هم دیگر را یافتیم و همراه شدیم، در گام‌های نخست راه را برای گسست از گذشته به آغاز راه جدید پیکار بود. دنیای کار در پیش روی من بود. به این فکر می‌کردم که جنبش کارگری باید در کلیه عرصه‌های حیات اجتماعی، در آناتومی سرمایه‌داری، شناخت از کمونیسم، سنون طلبی و رژیم ستیزی، درک ظرفیت و توان و موقعیت طبقاتی خود در سازمانیابی و سفارایی متحدش، در نقد کلیه راهبردها و راه حل پردازی های رفرمیستی راست و چپ، رادیکال و سرمایه ستیز و بادورنمای شفاف محو بردگی مزدی پیش دازد. به همه اینها فکر می کردیم، اما گام های نخست را برمی داشتیم. انسان هایی بودیم که گذشته ای را پشت سر نهاده بودیم، در جستجوی راه جدید پیکار طبقاتی خیش بودیم. برای تعمیق و تکمیل نقد رادیکال رفرمیسم راه درازی در پیش داشتیم. به این ترتیب بود که رفیق ناصر به همراه عده‌ای از رفقا در تلاش برای یافتن این راه جدید از هیچ گونه کوششی فروگذار نکردم. در طی این سالها با برا انداختن سایت سیمای سوسیالیسم دست به تحریر ده ها کتاب و صدها مقاله میزنند. رفته رفته گرایشی را که به نام گرایش لغو کار مزدی معروف میشود پایه‌گذاری میکنند. در اینجا مجال نیست که همه آثار رفیق ناصر را نام ببرم، ولی اگر بخوایم مهمترین اونها را بگویم که به صورت کتاب منتشر شده است، چنین است: 6 جلد منتخب مقالات از جلد اول تا جلد 6، کتاب در شط جاری تاریخ که از خلق‌گرایی دینی تا کمونیسم خلقی، این کتاب نگاهی به شکل‌گیری مجاهدین از ابتدا تا تغییر ایدئولوژی و تبدیل به میملام و سرانجام سه جریان منشعب از اون است. کتاب جمهوری اسلامی چگونه متولد شد. کتاب تاریخ جنبش کارگری ایران در دو جلد، رفرمیست راست اتحادیه‌ای، کتاب سرمایه و بحران، کتاب نقدها و نگاه‌ها جلد اول و دوم، مجموعه مقالات اقتصادی سیاسی، بازخوانی کاپیتال جلد اول و دوم، سوسیالیسم، اقتصاد و سیاست، اینم یک جزویه بود. منتخب مقالات در 3 جلد، کتاب جنبش لغو کار مزدی، کتاب جنبش کارگری جهانی و رویدادهای روز، کتاب برما چنین گذشت هم زنجیر، کتاب جنبش کارگری ایران مطالبات سازمانیابی و مسائل جاری، به علاوه تعداد زیادی مصاحبه به خصوص با نشریه نگاه و نیز نشریه آرش در کارنامه رفیق به چشم می‌خورد. علاوه بر سایت سیمای سوسیالیسم، سایت کارگران ضد سرمایه‌داری و که به خصوص به مسائل کارگری و نقد گرایشات غیر کارگری در جنبش کارگری می‌پردازد، در این مجموعه قرار دارد. نکته‌ای که در آخر می‌خواستم تأکید کنم این است که اون چیزی که به نام جنبش چپ یا جنبش کمونیست نامیده می‌شود، در طول این چند دهه تلاش کرد با نادیده گرفتن و حتی تخریب و در بهترین حالت تحریف این گنجینه غنی ادبیات مارکسی اون را به انزوا بکشاند. به هر حال من رفقا رو رجوع میدم به سایت سیمای سوسیالیسم که همون جوری نوشته میشه، simaysocialism.com، که با نگاه نقادانه خود و نقد خود به این را کمک کنم. متشکرم. من تلاش میکنم که ناصر رو بالا بیاریم. من مجدداً به همه سلام میگم و بیش از حد عذرخواهی میکنم به خاطر مجموعه این مشکلاتی که اتفاق افتاد. حقیقتش هیچ راهی به ذهنم نمیمد برای حل قضیه.
پس بیشتر از این دیگه وقت رو نمیگیریم و میرم سراغ بحث. ببینید رفقا، موضوع گفته شنود جمعی که قرار بود امروز داشته باشیم جنبش لغو کار مزدی در مسیر انقلاب اجتماعی ایرونه. متاسفانه این شکلی هست که امروز اگه از هر فرد، اگه از هر عضو در واقع بگم، هر هوادار نیروهای چپ یا هر کارگر هوادار طیف چپ بپرسین که روی کرده ضد سرمایه‌داری و لغو کار مزدی چی میگه، پاسخ همساز همگی شاید ای باشه که چند تا آدم هستن که دور هم جمع میشن و همینطوری مثل خانقاه نشین ها یا اوی لغو کار مزدی لغو باید گردد سر میدن. یه تصویر اینچنینی بدبختانه در خیلی جاها انعکاس پیدا کرد. درباره این روی کرد و کلن پراکسیس حی و حاضر روی لغو کار مزدی، من امشب تا اونجایی که بتونم صحبت میکنم، اما مقدم بر هر چی میخوام روی همین این طرز تلقی که از این روی ترد به وجود اومده یکم درنگ بکنم. شاید هیچ کارگری که داره یه حداقل انصاف طبقاتی و انسونی باشه این حقیقت رو انکار نکنه که فعاله این روی ترد به میزان وسع خودشون، به میزان امکانی که داشتن و متناسب با کثرت افرادشون و جاهایی که میتونستن حضور داشته باشن، اگر نبیشتر از پرغوغاترین فعالین دیگر جنبش کارگری اما مسلماً نکمتر، برای حضور فعال و اثرگذار و در این حال و صدر بدت رادیکال در اجتماعات، در اعتراضات، در رخدادهای روز جنبش کارگری تلاش کردن و تلاش میکنن. کدوم تظاهرات کارگری بوده که این دوستان، کسایی که خودشون متعلق به ضد سرمایه‌داری و لغو کار مزدی میدونن، برای کمک ممکن با کارساز بودن او اعتراض کمترین اهمال نشون داده باشن؟ کدوم گرده همایی بازنشسته ها بوده که این رفقا برای حضور در او و برای متقاعد کردن خیلی ها به حضور فعال در اون تلاش نکرده باشن؟ کدام گروه، کدام حزب، کدام کانون پر جنجال پیدا میشه که بیشتر از کارگری ضد سرمایه داری، بیشتر از کارگری لغو کار مزدی به مسائل روزمره، البته متناسب با وسع خودشون، متناسب با امکاناتی که داشتن، به مسائل روزمره جنبش کارگری پرداخته باشن و به طور خاص در رابطه با نقد عملکردهای نادرست، شکست‌آمیز و مطرح کردن جایگزین‌های رادیکال برای این راه، برای راه حل‌های نادرست، برای راهبردهای نادرست تلاش کرده باشند و هرچه که از دستشون بر اومده باشه انجام داده باشن. الان رفیقمون رضا به آنچه که تو سایت سیما و جاهای دیگه هست اشاره کردن، خود اینها نشون دهنده اینه که این رفقا هم هرچی که از دستشون بر اومده سعی کردن انجام بدن. بنابراین این تصویری که داده شده یک تصویر نادرست هست و کسانی که این تصویر القا کردن همه این مسائل را هم خوب میدونن، ولی اولا بنا را بر این نگذاشتن که اون چرا که یه عده فعال کارگری
با رویکرد معین، با درک و دریافت و تحلیل معین، با چشمنداز معین، با نقد رادیکال معینی بر اون چه که تا حالا بوده به این شکل واقعی خودش مطرح بشه، انعکاس پیدا بکنه. و شاید مقدار خیلی زیادی از این قضیه بر میگرده به این که القا کنندگان این تصویر خودشون هیچ تصویر درستی از مبارزه طبقاتی ضد سرمایه‌داری، از جنبش واقعی ضد سرمایه‌داری طبقه کارگر در ذهن نداشتن. من این نکته را همینجا تمام میکنم و به سراغ اصل بحث میرم و گفتگوی واقعی امشب رو با یک نگاهی به وضع 170 سال پیش جنبش کارگری اروپا شروع میکنم. ببینید، برگردیم به او تاریخ، به سالهای اواخر دهه چهارم قرن 19، به انقلاب ژوئن 1848، به روزی که کارگری پاریس به مجلس سرمایه حمله کردند و فریاد زدند که دوره طبقه سرمایه دار به مجلس سرمایه دارا حمله کردند و به سرمایه دارا، به نمایندگان طبقه سرمایه دار گفتند که دوره، این مسئله 170 سال پیشه، دوره طبقه سرمایه دار تمام شده و عصر کارگران است. کمتر از دو دهه بعد از او تاریخ برپایی انترناسیونال اول رو کلید زدن و در همون گام اول سرمایه داران قاره را در یکی از مهمترین سنگرهای خودشون خلع سلاح کردن، حربه مجبور سازی توده کارگر به اعتصاب شکنی رو از دست اونها گرفتن. وقتی کارگری برونزکار پاریس در مقابل سرمایه دارا نیازمند کمک شدن، همسنگره اروپایی اونها هیچ درنگ نکردن. همی هم پیوندی رو در اعتصاب بخش ساختمون در خیزش کارگری معدن شارلروا به نمایش نهادن. سرمایه‌داری قاره غرق در وحشت شدن و اون حرف مارکس نه یک حرافی بود، نه یک پیام ایدئولوژیک بود، بلکه اون چرا که دقیقاً در مقابل خودش میدید بیان میکرد. اونجایی که میگفت یک شبهی در اروپا در گشت و گذاره و شبهی که بر اندام طبقه سرمایه دار وحشت انداخته. وقتی که سرمایه دار قاره خواستن با اعتصابای کارگری مواجه بشن، دیدن که با کارگری این کارخونه و او کارخونه روبرو نیستن، با بین الملل ضد سرمایه داری کارگران مواجه هستن. نکته مهم اینه قرن 19 هم ایطوری ورق خورد و این خیلی قابل فکره. قرن 19 هم این گونه ورق خورد، اما این روند متوقف شد. کارگرها از پیگیری انقلاب اجتماعی ضد سرمایه‌داری باز ماندن. بورژوازی اپوزیسیون در دو جبهه همگن با دو آرایش متفاوت سایه خودشو بر سر این جنبش سنگین کرد. یه جا برای کارگرها نسخه پارلمان پیچید و اونها را دخیل بند سوسیال دموکراسی کرد، سندیکالیست کرد. در جبهه دیگر بیرق توسعه سرمایه‌داری غیر یونکری، حزب‌سازی،
رژیم ستیزی خارج از مدار مبارزه طبقاتی ضد سرمایه‌داری ضد کارمزدی، انقلاب دموکراتیک کهنه نو ضد امپریالیستی ملی خلقی ضد دیکتاتوری مستقل ملی و لیستی از اینها را به عنوان چی؟ به عنوان ساز و برگه های ضروری سوسیالیسم، خوب دقت بشه، اینها را به عنوان ساز و برگه های به عنوان ملزومات سوسیالیسم، برپایه سوسیالیسم در پیش پای کارگرها قرار داد. اپوزیسیون های سوسیال دموکرات و لنینیست این شکلی برخورد کردن. چرا جنبش کارگری قادر به اون تداوم او مبارزات قبلی، مبارزاتی که قرن 19 باهاش ورق خورد، چرا نشدن؟ پرسش بسیار بسیار اساسی مهمی هست که باید بهش پاسخ داد. ببینیم، سرمایه یک رابطه اجتماعیه. مبارزه کارگر با سرمایه داری، مبارزه طبقه کارگر با سرمایه داری هم در تمامی تار و پود این رابطه جریان داره و باید جریان داشته باشه. سرمایه کار توده کارگر به صورت کار اضافی از دستش خارج میکنه، جنایتی که طبیعتا موج مبارزه این طبقه را در حوزه معاش امکانات اجتماعی به دنبال میاره. سرمایه برای استقرار پایه‌های قدرتش سیاست، قانون، قراردادهای حقوقی، مدنی، دولت وضع میکنه. این امر جنگ علیه قانون، قراردادهای نظم اجتماعی و رژیم حاکم را پیش میاره. سرمایه به قول مارکس نقطه شروع و ختم جامعه یا حاضره. مبارزه طبقه کارگر هم در برابر این هیدولا باید مبارزه ای علیه کل افرارسته ها باشه. اگر در همه این میدون ها سرمایه داری را زیر تعرض نگیره، اگر جنبش کارگری در همه این میدون ها سرمایه داری رو زیر تعرض نگیره، جنبش طبقاتی ضد سرمایه داری نمیتونیم داشته باشیم. این جنبش شکل نمیگیره. این جنبش مراحل نطفه بندی قوام بلوغ خودشا طی نمیکنه اگر کارگران با سرمایه داری در همه حوزه های زندگی اجتماعی مبارزه نکنند و اگر این مبارزه جاری روزمره شون در تمامی عرصه ها بار طبقاتی ضد سرمایه داری، بنمایه ضد سرمایه داری نداشته باشه، هیچ کدوم از اینا هم اتفاق نمیفته. یک جنبش واقعی ضد سرمایه داری شکل نمیگیره و مراکل رشد خودش طی نمیکنه. نمونه خیلی بارزش همون چیزی بود ما دیدیم در روسیه اتفاق افتاد. تودهای کارگر روسیه سالیان دراز پیش از وقوع اکتبر این تدارک و این آمادگی پیدا نکردن، یعنی اون جنبشی که برایند و حاصل رشد مبارزات روزمره توده کارگر در همه عرصه‌های زندگی اجتماعی با جهتگیری رادیکال ضد سرمایه داری باشه. این کارو نکردن و در شرایط که به شرایط پیروزی اکتبر موسوم شد هم دیدیم که به اصطلاح چه بر سرشون رفت. نه تنها بر سر اونها رفت، چه بر سر جنبش کارگری بین المللی و چه بر سر کلن همه انقلاباتی که بعدها اتفاق افتاد رفت. خود این مسئله، مسئله که طی اون مراحل، اون مبارزه ای که کارگرها باید تو دوره‌های مختلف بکنن،
اون جهتگیری، اون روی کرد، اون محتوا، اون مضمون، اون مطالبات، اون نوع رژیم ستیزی، نوع سازمان یابی، اونی که باید این جنبش احراز کنه تا بتونه پیروز بشه، این مسئله بسیار اساسی و مهمی هستش. برای اینکه موضوع شفافتر بشه، روشنتر بشه، یه مقدار به گذشته های دورتر تاریخ رجوع کنیم، به فرایند رشد و استخونبندی و بالیدن بورژوازی تا قبل از اینکه به طبقه مسلط سیاسی تبدیل بشه، و در این حال با تفاوتی که بورژوازی تو او دوره با طبقه کارگر در این دوره داشته و داره، یکم دقت بکنیم. ببینید، سرمایه داری به شکل یک شیوه تولید در سیطره نظام قبلی شروع به رشد میکنه، در به صورت یک شیوه تولید شروع به انکشاف و گسترش میکنه. تقسیم کار جدیدی رو جانشین شکل کهنه تقسیم کار میکنه، طبقه سرمایه دار رو رشد میده، مالکیت خصوصی سرمایه داری رو. این شیوه تولید در تداوم رشد خودش این مسائل را به بار میاره: مالکیت خصوصی سرمایه داری بر جای مالکیت ارضی فئودالی، صنفی، پیشوری می نشونه. این جابجایی ها جامعه رو قلمرو یک جدال طبقاتی معین میکنه. در این فرایند بورژوازی قراردادها، پروتکل‌های اقتصادی و تمام تغییرات متناظر با ملزومات توسعه کارمزدی رو به مصاف اقتصاد و سیاست فئودالی میرونه. ساختار مدنی، نظم سیاسی متناسب با توسعه شیوه تولید جدید، فرمایه‌داری سوار موج این شیوه تولید جدید، شیوه تولید طبقه بورژوازی سوار موج این شیوه تولید جدید شروع به معماری یه جامعه میکنه. آموزش رو از حوزه اختیار اربابای کلیسا خارج میکنه، دامنه علوم وسعت میده، دانشها و کشفیات رو سلاح ارزش افزایی بیشتر سرمایه میکنه. طبقه سرمایه دار بر متن وقوع این تحولها و پاسخ دادن به نیازهای این تحولها و انقلابات پی در پی که انجام میده به طبقه مسلط اقتصادی سیاسی تبدیل میشه. بورژوازی در شرایطی که فئودالیسم هنوز قدرت سیاسی در دست داشت خیلی از این تحولات رو انجام داده بود، بر همه کارگاه ها مراکز انباشت سرمایه فرمان میراند، اراضی ملاکان حوزه انباشت سرمایه میکرد و بر بلنده این فراینده که قدرت سیاسی رو تسخیر میکنه. بیایم این طرف تر، تمامی اون چیزی که در مورد فرایند عروج بورژوازی گفتیم، عروج بورژوازی در جامعه فئودال گفتیم، در مورد طبقه کارگر از بیخوبون متفاوته، چنین چیزی وجود نداره. در اینجا شیوه تولید تازه ای در حال رشد نیست. رفقا، اینه که من میگم واقعا با عنوان به اصطلاح ملات و مصالح اون جنبستی که میخوام بهش برسم، اینا حداقل از دید من نکات قابل تعمق و مهمی هستن. در اینجا شیوه تولید تازه ای در حال رشد نیست، هرچه رشد میکنه سرمایه داریه. طبقه کارگر سوار هیچ قطار انکشاف سوسیالیستی نیست. در فئودالیسم
چرخه ارزش افزایی سرمایه مناسبات و کهنه را میپاشوند و هر مقدار خرد کردن اون نظام و پلکان قدرت و وجاهت مشروعیت بورژوازی میکرد. تولید جدید مدرسه لازم داشت، بورژوازی هم مدرسه میساخت و پاسخ به احتیاج سرمایه را مدال دانش پروری و ترقی خواهی خودش میکرد. بهداشت، درمان، دارو، پزشکی و قلمرو پیشریز سرمایه میکرد و این سرمایه افزایی و بیرق بشر دوستی خودش میساخت. سرمایه نظم سیاسی اجتماعی خودش میخواست. بورژوازی جایگزینی استبداد فئودالی با دولت پاسدار سرمایه و سرکوب جنبش کارگری و اسمش میداشت معجزه دموکراسی و با این دموکراسی فخر میفروخت و توهم ایجاد میکرد. برای در هم کوبیدن جنبش کارگری بیرق ملیت بلند میکرد. صلاح ملیت اگه کفاف نمیداد سندیکالیسم را مینداخت و وارد میدون میکرد. طبقه سرمایه دار وقتی که به تسخیر قدرت سیاسی رسید، جامعه مورد انتظارش در دستش بود. در مورد طبقه ما، در مورد طبقه کارگر، همه اینها معکوسه. نه فقط چنان امکاناتی در اختیار طبقه کارگر نیست، نه فقط توده های کارگر با چنین اهرم ها و امکاناتی مواجه نیستن که به بدترین شکلی اسیر قلع و قمع هستن، اسیر سرکوب هستن. سرکوب فیزیکی وحشتناکتره، از زمین و آسمون توسط سرمایه، توسط کل فرارسته های فکری، فرهنگی، سیاسی، اجتماعی سرمایه‌داری، آماج بدترین وارونه بافی ها، آماج بدترین مغزسازی ها، مهندسی افکار و شستشوی مغزی قرار میگیره. همه چیز به صورت وارونه و دروغ در ذهن کارگرها القا میشه. این کاری که سرمایه میکنه، کاری که اساسا سرمایه انجام میده و بعد سرمایه در اشکال مختلف تسری یافته اجتماعی خودش در شکل قانون، حقوق، مدنیت، دموکراسی، پارلمان، شکل دولت به عنوان سرمایه انکشاف یافته در نظم سیاسی اجتماعی در همه اشکال انجام میده. همه چیزو به صورت وارونه در ذهن کارگرها القا میکنه. افکار مسلط که افکار طبقه حاکمه، توده های کارگر در خودش میپیچه. روند کار سرمایه روند از خود بیگانه شدن کارگرها هست. فکر و فرهنگ و آموزش و آگاهی القایی سرمایه سلاح قتل عام آگاهی طبقاتی و صفبندی مستقل ضد سرمایه‌داری کارگر هستش. موقعیت طبقه کارگر در سرمایه‌داری در قیاس با موقعیت بورژوازی در مناسبات در سیطره مناسبات فئودال تمامی این تفاوت‌های بنیادی و ماهوی رو داره. به همین دلیل و برای غلبه بر این وضعیت، برای اینکه طبقه کارگر بتونه از هیچ بودن، هیچ نداشتن، از همه مشکلات، از زیر فشار همه این مشکلات و معضلات بتونه یک قدرت بشه، بتونه همه چیز بشه، برای تدارک، تجهیز، آمادگی و احراز قدرت محو سرمایه‌داری فقط یه راه در پیش داره و اون ارتقاء مبارزات جاری، مبارزات روزمره خودش، به یک قدرت سازمان یافته شورایی ضد سرمایه‌داری. پرولتاریا به جای کل اون چی که بورژوازی در سیطره مناسبات فئودال داشت، همین یک سلاح یک راه حل داره و برای بالا رفتن از پلکان
ارتقا به یک قدرت متشکل شورایی ضد سرمایه‌داری هم هیچ چاره ای نداره جز اینکه اعتراضش، مبارزه، شورش، قهر خدا حاضر خودش همین مبارزات جاری روز خودش را در تمامی حوزه های زندگی اجتماعی تبدیل به یک مبارزه، به یک مبارزه رادیکال ضد سرمایه بکنه. اینجا برمیگردم به اون نکته که صحبت باش شروع کردم در مورد رویکرد لغو کارمزدی. شالوده کلام، پرچم، همه چیز رویکرد ضد سرمایه‌داری و برای یا برای لغو کارمزدی هم درست در همین جاست، در همین میثاقه، در همین میعاده، در همین مانیفسته، در همین پیامه. این که مبارزات خیلی حاضر کارگرا بایستی این مبارزه یک روی کردی اتخاذ کنه، میبایستی در مطالبات روزمرهش، در رژیم ستیزیش، در نوع سازمان یابیش، در برخوردش به مسائل زیست محیطی، در برخوردش به تبعیضات جنایتکارانه جنسیتی، در تمامی آنچه که مربوط به زندگی هستش، در همه ای حوزه ها میبایستی اون بار طبقاتی ضد سرمایه‌داری و بنمایه ضد سرمایه‌داری اعراض بکنه. میبایستی بیانگر یک موجود زنده ای به اسم جنبش لغو کارمزدی، جنبش ضد سرمایه‌داری طبقه کارگر باشه، یه جنبشی که مستمرن در حال بالیدنه، در حال شکوفا شدنه، در حال استخونبندی، رشد کردن هستش، به جای او چیزی که در سیطره نظام فئودال بورژوازی ازش برخوردار بود، او سوار موج شیوه تولید سرمایه‌داری و اون چرا که سرمایه به اصطلاح به همراه خودش می برد و در پاسخ دادن به اونها به تدریج جامعه نوین را نطفه بند، مراحل نطفه بندی، مراحل استخون بندی و این خاش در اونجا طی می شد به بورژوازی، این پروسه را پیش می. در مورد طبقه کار در کل اوتزه که گفتیم وجود هیچیش وجود نداره، غائبه. به جاش این مبارزه طبقات، مبارزه روزش هست که میبایستی این محتوا و این روی کرده اتخاذ بکنه. هیچ راه دیگه نیست، باید در تمام میدونها ضد سرمایه‌داری مبارزه کرد و رفورمیسم رو از مسیر کارزار خارج کرد. باید راه مبارزه واقعی ضد سرمایه‌داری را پیدا کرد، راه حل‌های سرمایه آویز رو باید کنار گذاشت. جنبش کارگری تو قرن بیستم این کار رو نکرد، هر روی کرد بورژوازی هر جا که خواست اونو برد، در هر برهوتی چرخاند، به هر منجلابی انداختش، کارگرا همه کار کردن، به هر امامزاده فریب و جهلی دخیل بستن، اما یک کار را نکردن، علیه اساس موجودیت سرمایه‌داری مبارزه نکردن، زیر هر پرچمی انقلاب کردن، زیر هر پرچمی انقلاب کردن و اما همه جا پرچم جنگ طبقاتی و ضد سرمایه‌داری خودشونو از کف هشتن، از دست دادن. حاصل او گمراه رفتنها وضعی که الان ما میبینیم و در سراسر دنیا شاهدش هستیم. فقط به گزارش آکسفام یه نگاهی بندازیم. ثروت 26 تا سرمایه دار همین الان که داریم صحبت میکنیم بیش از کل هست و نیست 3,2,800,000,000 کارگره. سود عده سرمایه‌دار در سال 2021
سال انفجاری شدن بحران اقتصادی، رشد منفی ناشی از چیز کرونا و کلن بحران همیشه جاری سرمایه‌داری و همه اینها، سالی که تولید ناخالص جهانی میگفتن متوقفه، در این سال سود یه عده سرمایه‌دار بازم 900 میلیارد دلار فقط افزایش پیدا کرد. فقط یه صدام سرمایه جف بیزوس، فقط یک صدام سرمایه جف بیزوس از کل بودجه سالانه کشور، کل بودجه سالانه کشور اتیوپی، اتیوپی خودش یک کشور 110 میلیونیه، اونجا هم طبقه سرمایدار، طبقه کارگر، اونجا هم او اختلاف فاحش و وحشتناک طبقاتی همه اینا هستش، اما فقط یک صدام سرمایه جف بیزوس از کل بودجه سالانه اتیوپی 110 میلیون نفری بیشتره. 3 میلیارد و 400 میلیون کارگر زیر فشار قهر اقتصادی سرمایه اسیر گرسنگی و فقرن. اینا آماره ی آسوامه. حاصل وضعی که جنبش کارگری جهانی از شروع قرن بیستم تا امروز به خودش گرفته، تو همه برهوت‌ها چرخیدن، ولی ریل واقعی مبارزه ضد سرمایه‌داری رو اتخاذ نکردن. حاصلش اینه. حاصل گمراه رفتن‌ها در برهوت‌ها چرخیدن، دخیل بندی به امامزاده ها و اینها، اینها وضع فعلی به وجود آورده. و سوال اساسی اینه که چه خواهد شد؟ بخور او شاعر، بخور آتش و قربانیان پی در پی، هنوز خشم خدا رو فرو نیورده، هنوز باید ما مصرانه در بخویم همون وضعیت ادامه پیدا کنه و جنبش کارگری همون راهی را بره که تا حالا رفته و بی فاجعه ها منتهی شده. اگر طبقه کارگر جهانی در سال 1960 سود مورد نیاز بازتولید و خودافزایی، ببین در سال 1960 طبقه کارگر در دنیا سود مورد نیاز بازتولید و خودافزایی 100 تریلیون دلار سرمایه را تولید میکرد. امروز در حالی که به لحاظ نسبی بخوایم حساب بکنیم، شما هرچی بیشتر کفه اون بخش متغیر سرمایه اومده پایین در مقابل بخش ثابتش، امروز در شرایط فعلی به جای اینکه سود او 100 تریلیون را تولید بکنه، باید برای 1000 تا 1300 تریلیون دلار سرمایه واقعی و مجازی اضافه ارزش تولید کنه و نرخ سود دلخواه تضمین بکنه. در همین راستا باید شاهد انفجارآمیزترین شکل سلاخی معاش، دارو، درمان، امکانات آموزشی، مایحتاج اولیه زندگی خودش باشه، شاهد اختاپوسی ترین تخریبات و آلودگی های زیست محیطی باشه و از همه اینها بدتر و موهشتر که هر شب با خطر انفجار یه جنگی صدها بار ویرانگرتر از جنگ امپریالیستی دوم به صبح برسونه. جنبشی که پراکسیس رادیکال ضد سرمایه داری را کنار گذاشت، تاوان فرار از پیکار واقعی طبقاتی خودشو با تحمل این فاجعه ها، با تحمل هولناک‌ترین شکل‌های فقر و گرسنگی و بی‌خانمانی پرداخت کرده و هر روز بدتر از روز پیش داره پرداخت میکنه. چه شد که طبقه کارگر جنگ ضد سرمایه‌داری رو ترک کرد؟ برای که بهش یاد دادن که سرباز جنبش ضد امپریالیستی بشه، تو صفبندی خلق و ضد خلق خودش منحل بکنه، به انقلاب دموکراتیک آویزون بشه، ورد دموکراسی بخونه،
به حزب بالای سرش دخیل ببنده و از همه بدتر و تباهسازتر ای که مبارزه طبقاتی شو با مجادلات دنیا و آخرتی جایگزین بکنه. بورژوازی چپ بهش گفت که برای دنیای خودت برو سندیکا درست کن، مبارزه قانونی کن، اصلاح خواهان اصلاح مصوبات پارلمان ها بشو، خواهان توسعه ساختار سیاسی حقوقی مدنی سرمایداری بشو، چیزی که شب و روز همینطوری تو ذهن کارگرا خورد میشه. جنبش اتحادیه‌ای را بنداز، از سرمایداری بخواد که آزادی بیان بده، از سرمایداری بخواد که آزادی بیان بده، آزادی اعتراض بده، آزادی تشکل بده. در یک کلام مسائل برای مسائل دنیوی خودت، در واقع ای تقسیم بندی دنیوی آخرتی، برای مسائل دنیوی خودت دنبال اصلاح و انسانی کردن سرمایداری باش و در این حال برای آخرتت هم برو حزب بساز، به حزب آویزان شو، پشت سر حزب صف ببند، منتظر طلوع اعتلاع انقلابی بمون و اون موقع به فرمان مطاع حزب بالای سر خودت دست به شورش بزن و رژیم رو سرنگون کن، یه رژیم بیار به اصطلاح بر سر کار و خودت هم برگرد به کارخونه‌ها و منتظر اعجاز حزب و تقبل سوسیالیستی سرمایه‌داری بمون و بعدش هم نتیجهش این باشه که خب ماشین دولتی حزب و دیکتاتوری و پرولتاریا باید بخونی و مالکیت حزب بر کل سرمایه اجتماعی هم سوسیالیسم خواهد بود. در طول این 100 سال و چند دهه توسط احزاب زیر هر بیرقی به توده های کارگر القا شد، اینا تهمت نیست رفقا، اینا عین واقعیته. برگردیم به اونچه که بر سر جنبش کارگری رفته، مو به مو اینا اتفاق افتاده. اونچه که در طول این 100 سال چند دهه توسط احزاب زیر هر بیرقی به توده کارگر القا کردن و کارگران انجام دادن، اینها حاصل این کارنامه تبدیل شدن جنبش کارگری به یک سنگستون تسلیم در بخشی از دنیا مثل اسکاندیناوی، مثل اروپا، مثل خیلی جاها و در این حال یه بخش معترض به فشار استثمار سرمایه و معترض به هولوکاست آفرینی های دولت های سرمایه داری اما بدون هیچ حدیدی رادیکال ضد سرمایه داری. برهوت انقلاب دموکراتیک و برپایی جامعه مدنی و اصلاح نظام بردگی و مزدی، از سندیکالیسم، از سرنگونی طلبی فراطبقاتی، از مبارزه قانونی، تنها گیاهی که هیچ وقت نخواهد روید جنبش متشکل شورای ضد سرمایه داری. و مادام که اوضاع این طوری هستش، سرمایه است که میتازه و میلیاردها توده کارگر دنیا هستن که باید هرچه ناتر فرسوده بشن و از هستی ساقط بشن. کارنامه جنبش کارگری جهانی و احزاب اینه و اون چه باید برای همیشه اون چیزی که روی کرد سرمایه داری میگه، روی کرد لغو کارمزدی میگه، و اون چه باید برای همیشه در اعماق باطلاقای تاریخ دفن بشه، همی گمراه رفتنها، همی فرسودنها، همی شکست خوردنها، همی موندن در پشت بنبست هاست. ما برای خروج از این وضعیت باید فکری بکنیم. باید ما که میگن یعنی ما یک طبقه کارگر اما همین مایی که اینجا نشستیم هم آهادی از اون طبقه است. باید برای خروج از این وضعیت فکری کرد و روی طرز لغو کارمزدی و ضد سرمایه داری چند دقیقه است که تمام حرفش همینه. درباره ای که چه باید بکنیم، کدوم کارها را انجام بدیم، کدوم کارها را انجام ندیم، از کدوم کارها برای همیشه فرار بکنیم، به میزان خیلی زیادی با شفافیت و صراحت هرچی بیشتری صحبت شده. واقعا این یک چیز مشخصه، باید تومار مبارزات قرن بیستومی رو کم کنیم، باید ریل پیکار رو عوض کنیم، باید خیمه و خرگاه جنگ رو
به میدون جدیدی، میدون کارزار واقعی ضد سرمایه‌داری منتقل بکنیم. از جمله نکاتی که ما همیشه روش تاکید کردیم. اصلا من نمیدونم چقدر تک تک رفقا به این نکته فکر کردن. جا افتاده، اینقدر طبیعی شده که هر چیز مغایرش غیر طبیعی به ذهن میاد. چه چیزی؟ اینکه کارگر باید از همیشه کارگر بودن و همیشه کارگر موندن عزیمت بکنه. یعنی اصلا اساس ای جا افتاده که عزیمت از همیشه کارگر بودن و کارگر موندن شده هویت کارگر. این نقطه عزیمت باید به کلی از میون برداشته بشه. کارگر بودن جبر و قهر و جنایت سرمایه داری در حق ما هستش. هر اعتراض، اعتصاب، شورش، قیام، هر لحظه مبارزه ما باید تجلی اعتراض، طغیان رادیکال، آگاه، طغیان اندیشیده، طغیان نقشمند زمینی و جنبشی ما علیه کارگر موندن خودمون باشه. ولی همین این اصلا به تمام و کمال معکوس شده. یعنی کلن شما به ذهن به چندین میلیارد کارگر دنیا که مراجعه بکنی، اون چی که درش به اصطلاح با تمام صلابت و سخت جونی اونجا جسم گرفته و استخون بندی پیدا کرده و محکم شده اینه که کارگر است، قرار است همیشه کارگر بماند، همیشه باید برای سرمایه دارا کار کند، باید فقط در بهترین حالت نونی به او برسد تا باز سرمایه های بیشتری بیافریند و در اختیار سرمایه دارا و در مالکیت سرمایه دارا قرار دهد. این باید بشتن و اون چه که در طول قرن بیستم انجام داد، تمام کارهایی که جنبش کارگری کرد، تمام سرنگونی طلبی ها، تمام انقلابات، فرق نمی کنه چه نوع مثلا مسالمت جو پارلمان تاریستش و چه سرنگونی طلبی قهرامیزش، همه هر دو شکلش به دلیل انفصال کامل از بار طبقاتی ضد سرمایه داری، از اینکه واقعا جنبه مبارزه ضد سرمایه داری باشه، در هر اینو اصلا آورده مستولی مسلط کرده بر اذهان کارگرا. خود چپ، خود سرمایه اصلا با هر لحظه تولید باستولیدش این را القا میکنه تو ذهن کارگرا و تمام به ساختار نظم سرمایه، ساختار و مدنیت و حقوق سرمایه و همه چیزش این القا میکنه، سوای اون سازمان ها و دستگاه های خاص شستش توی مردش. اما ما با عنوان چپ هم اون چی که انجام دادیم و کلن به اصطلاح اون چی که در طول این قرن انجام گرفتم، هر چی بیشتر بدبختانه در جهت محکم تر کردن و سخت جون کردن یک همچه نوع نگاهی، ای که ما همیشه کارگریم و قرار است همیشه کارگر بمونیم، فقط باید فکر کنیم مبارزه بکنیم. معنی مبارزه شده اینه که به سرمایه‌دارو از سرمایه‌دارو بخوایم که یه حداقلی داده بشه تا ما بتونیم به اصطلاح براشون کار کنیم و سرمایه‌ها رو باستولید کنیم و کهکشو میبکنیم. نکته دوم، باید تلاش کنیم، باید با همه قوا بکوشیم که از طبقه توده کارگر، توده های کارگر، از اعتصابات محصور در چهار دیواری کارخونه ها چانه زدن با این و اون سرمایه دار مجزا، جدال متشتت با دولت سرمایه دست بردارم. این با این شکل مبارزات به هیچ کجا نخواهیم رسید و هیچ نتیجه این جنبش کارگری نخواهد گرفت. این شکل مبارزه اساساً شکست‌آمیز بوده، از بنیاد شکست‌آمیز بوده و تاریخاً به طور کامل شکست خورده. باید به عنوان آغاز یک طبقه
باید توده های کارگر این رو این را تعمق کنن، این رو این رو دائما با خودشون و در سراسر وجود خودشون میبایستی بازخونی بکنن. باید به عنوان آحاد، باید به عنوان آحاد یک طبقه و نه فروشنده نیروی کار بی ای یا او سرمایه دار همدیگه پیدا کنیم، دست همدیگه را بفشاریم، راه ابراز وجود به صورت یک طبقه را جستجو بکنیم. طبقه که میگیم طبقه کارگر متشکل از کل انسان‌هایی که فروشنده نیروی کارن و فروشنده نیروی کار بودن معنای معین خودش داره. فروشنده نیروی کار با عمل فروش نیروی کارش از کار خودش جدا میشه، از دخالت در تعیین سرنوشت تولید کار زندگی خودش ساکت میشه. اگر این تعریف را مبنا بگیریم، بیش از 75% تا 80% جامعه موجود طبقه ما هستند. بحث بر سر آرایش قوا صف‌بندی به میدونداری ضد سرمایه داری کل توده‌های این طبقه هستش. نکته سوم، شکی نیست ما مجبوریم برای مزد، افزایش با این نیروی کار، برای معیشت بهتر، برای رفاه افزونتر مبارزه بکنیم. اما این مبارزه در همون حال باید زلال و شفاف و زمینی مبارزه ضد سرمایه داری و در تدارک محو سرمایه داری باشه. باید شکل متعارف مبارزه برای باید شکل معمول مبارزه برای مزد و به سمت مبارزه بر سر کل حاصل کار و تولید سمت بدیم. یکی از مسائلی که باعث شده که فعالین لغو کار مزدی هنگ به اصطلاح هر شود که دعا نویس و دعاگو و دعا نویس برای محو سرمایه داری بخورن، تمام اون چرا که طبقه کارگر میتونه انجام بده، تمام اون چرا که طبقه کارگر طبیعی مبارزشه و از دستش برمیاد که انجام بده، همه اینها از پیش انواع و اقسام مرغ‌های غیر ممکن است خورده. کفر اصلا اینن به این حرف کفر تلقی میشه اگر ما بگیم که و همین این، یعنی چون گفته شده که کارگران میتونن این کارو بکنن، این همه به اصطلاح احکام تکفیر صادر شده علیه لغو کار مزدی. کارگران میتونن بر سر کل محصول کار سالانشون میتونن که آقا ما در طول یک سال اینا بر اساس اونچه که سازمان برنامه میگه، بر اساس اونچه که کمیسیون نمیدونم که خود منابع رسمی به اصطلاح بورژوازی یک دنیا سازمان های آمار و اطلاعات و انواع و اقسام، یعنی سیتوهای پژوهشی و سنجش و همه اینا رو داره. خیلی خوب، همین کل اونچه که اینها خودشون سالانه گزارش میکنن و در سطح بین المللی هم انعکاس پیدا میکنه، چرا طبقه کارگر نمیتونه تومار این کار و تولید سالانه را در مقابل طبقه سرمایه دار باز کنه، به جاگاه دوین و اینو بکوب به سر طبقه سرمایه دار، به سر دولت سرمایه داری، بگیم ما اینه میخوایم، ما سر اینی جنگیم. خیلی خوب، به میزان تواناییمو میجنگیم و متناسب با توانی که داریم و میتونیم بورژوازی را عقب برونیم، معیشتمون ارتقا میدیم و سطح زندگیمون رو بالا میبریم، امکانات خیلی افزونتری بهداشت و دارو و درمان و همه چیز رایگان میکنیم و این را همینطور ادامه میدیم. چرا طبقه کارگر نمیتونه وارد یک میدون پیکاری با این روی کرد و ایجادگیری بشه؟ این چیزی هستش که فقط جوابش اینه که در تمام از اواخر قرن 19 هم تا امروز
از زمین و آسمون به اصطلاح به وسیله خود اصلا شیوه تولید سرمایه داری به وسیله در هر لحظه تولید و باز تولید سرمایه داری به وسیله نظم سرمایه به وسیله قانون و حقوق مدنیت سرمایه به وسیله کل سازمانهای نظم سرمایه و همه اینا بهش القا شده که اصلا تو نباید این فکر رو بکنی. همین و چپ بیشتر از تمام اونهای دیگه به اصطلاح این فریاد میزن نکنه اینا این فکرها یعنی حرف آخره نباید اول زن و این به کرات یعنی اصلا چی میدونم گوش هر کدوم از این فعالی ضد سرمایه داری نبو کار مزدی پر از اینا این حرف آخره اینا مال حالاست نباید زن. باید در مقابل طبقه سرمایه‌دار و دولت سرمایه کل محصول کار تولید سالانه پهن بشه و اعلام بشه که جنگ دستمزد ما جنگ بر سر کل یا حاصل کار تولیده. ما خواستار دخالت هرچی جامعه تر و نیرومندتر خودمون در تعیین سرنوشت تولیدات و محصول کار سالانه خودمون هستیم. می خواهیم سهم هرچی عظیمتری از این کار رو بهبود بخش معاش، دارو، درمان، سلامتی، آسایش، رشد جسمی، رشد فکری خودمو بکنیم. جنگ ما باید به این سمت رفت. جنگ ما نه جنگ مزد که جنگی در این حال در راستای تدارک و تجهیز و آمادگی برای پایان دادن به اساس مزدگیری است. ما خواستار خارج‌سازی کل معیشت و داروی در گام های نخست ای جهتگیری خواستار خارج‌سازی کل معیشت درمان آموزش عیاب و زغاب رفاه اجتماعی و همه چیز از ستره داد و ستره پولی کالایی سرمایه داری هست. چرا طبقه کادر نمیتونی حرفا را بزنه؟ پس نمیت بگه که نه میگه نه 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 اینا حرفای آخره اینا نه نه الان دموکراسی وقت دموکراسی یه حرفا نباید سن. نکته چهارم مبارزه علیه آپارتید جنسیتی، مرد سالاری، زن ستیزی، پوشش اجباری، کودک کشی، هر تلاش برای احقاق هر گونه حقوق اولیه انسانی یا آزادی های سیاسی اجتماعی رو باید سنگری از کارزار طبقاتی ضد سرمایه داری کرد. و این کاملا ممکن، این کار حتما ممکن، این شعار نیست. ناممکن خوندنش فقط کار سرمایه، کار طبقه سرمایه دار و کار او چپیه که به اصطلاح که داره اصلا آگاه یا ناآگاه کار طبقه سرمایه دار انجام میده. چرا نباید کارگرها چرا اینطور باید راه بیفتن بگن زن زندگی آزادی؟ چرا نباید راه بیفتن بگن که کار خونگی باید محو بشه و تا موقعی که محو نشده باید ما به ازای ارزشی هر دقیقش هرچه کاملتر پرداخت بشه سرمایه. همین ببینید یک دنیا جنجال بلبشو آزادی زنان خیلی آزادی باید یه معنی زمینی، یه معنی واقعی، یه معنی شفاف و روشن اجتماعی طبقاتی پیدا بکنه. شرایطی که زنان دارن دو شیفت کار رایگان برای سرمایه‌داری انجام میدن و سرمایه اجتماعی ایران بخش از این اضافه ارزش های سالانه خودش، بخش مهمی از سودهای کلون سالش رو مدیون همین این کار رایگان که تو خونه به وسیله زنان انجام میگیره، چرا نباید علیه این شورید و علیه این جنبش راه انداخت؟ چرا اعلام نکنیم که کار خونگی باید محو بشه و تا قبل از اینکه محو بشه باید به طور کامل ما به ازای ارزشیش پرداخت بشه مثل هر کار دیگه، کل هزینه پرورش نیروی کار، مراقبت از نیروی کار معلول، مراقبت از نیروی کار بازنشسته و خیلی تمام اینها را از همین طریق طبقه سرمایه‌دار و دولت سرمایه‌داری به دوش کارگرا انداخت. از این طریقی که اومده نرخ اضافه ارزش ها رو هرچی بیشتر بالا، یکی از راهی که نرخ اضافه ارزش با کار روزانه دو شیفتی زنان تو خونه ها عملا به شرایطی ای کار دو شیفتی شرایطی فراهم میکنه که مردا
هم دو شیفت کار کنن برای با نازلترین مزد برای سرمایه‌داران در خارج از خونه. جنبش شورایی ضد سرمایه‌داری به جای شعارهای مریخی توخالی حقوق بزن حقوق بزن، باید این سرچشمه های واقعی یا آپارتاید جنسیتی رو آماده تعرض بگیره. باید با این کار مبارزه علیه تبعیضات جنایتکارانه جنسیتی رو یک سنگری طوفانی، سنگر مبارزه طبقاتی بکنه. نکته پنجم، ریشه کل آلودگی های زیست محیطی همه ما میدونیم که در عمق هستی سرمایه‌داریه. هر میزان کاهش ی آلودگی ها در گروه تغییرات بنیادی در چرخه ارزش افزایی سرمایه و محو ریشه ای آلودگی ها نیازمند محو سرمایه داریه. سرمایه خرد و خوراک و آب و هوا و زمین و دشت و کوه و جنگل و هر چی که نیاز زندگی بشره به فاجعه بارترین شکلی مسموم و بیماریزا کرده. سرمایه‌داری اساسا ضد بشر، ضد زندگی بوده و هست، اما این ضدیت در شرایط حاضر به مرز انفجار رسانده. باید هر اعتراض، هر شورش، اعتراض و خیزش علیه آلودگی زیست محیطی یک سنگری از جنگ ضد سرمایه‌داری بشه. باید راه افتاد، باید در هر کجا، هر کارخونه، مدرسه، محله، شرکت امر و نهی، هر مزرعه، کشت و صنعت، هر دانشگاه، هر بیمارستان، همه این جاها که طبقه ما هستن، هر بیمارستان، هر روزنامه، اداره، هر کجا کار زندگی میکنیم دست به کار متشکل شدن، همراهی و همدلی شورایی بشیم. ببینید ممکنه بگیم نمیشه، همه اینها اولین جوابی که در مقابلش اصلا خود جوش میاد قرار میگیره، نمیشه. ولی معلوم نیست چرا نمیشه، کجا امتحان شده، کجاها به اصطلاح واقعا تلاش های ممکن صورت گرفته، کجا چاره اندیشی های لازم پشتوانه این تلاش ها بوده، کجا راه حل های سنجیده و پخته این تلاش ها را بدرقه کرده، ولی در این حال هیچ نتیجه به بار نیاورده. روایت ما نکته هفتم، روایت ما از سازمانیابی شورایی هیچ سنخیتی با روایت چپ روز از شورا نداره. این تاکید میکنه چپ در گذشته با حال شورایی بودن فقط معادل دموکراتیک بودن گرفت. برای ما شورایی بودن در هر سطح، هر میزان با سرمایه ستیز بودن معنا پیدا میکنه. سازمانیابی شورایی ظرفی هستش که دخالتگری آزاد، آگاه، نافذ، برابر کارگرا را در پویه پیکار طبقاتیشون، در تعیین رابردهاشون، در تعیین راهکارها، تاکتیک‌ها، سیاست‌ها تضمین میکنه. میدانیه که سازمانیابی شورایی میدانیه که کل افراد طبقه کارگر درش مشق دخالت، مشق شناخت، مشق احراز توانایی، مشق آگاهی، تأثیر گذاری و ایفای نقش میکنن. کارگرها در درون این ظرف یک قدرت آگاه سازمانیافته ضد سرمایه‌داری میشن، قدرت متشکلی که تا سرمایه‌داری هست علیهش میجنگن و در فردای سرنگونی رژیم اون موقع همین قدرت، این قدرت شکل گرفته، این قدرت سازمان یافته، این قدرت استخون بندی پیدا کرده، این قدرتی که سالیان سال با سرمایه‌داری جنگیده، این قدرتی که از درون جنگ با سرمایه‌داری در همه عرصه‌های زندگی اجتماعی تبدیل شده به اون نیروی بالنده‌ای که میتونه سرمایه‌داری را نابود کنه، میتونه خودش شروع کنه به برنامه‌ریزی کار تولید بدون کار مزدی، میتونه جامعه‌ای بیافرینه که به قول مارکس رشد آزاد هر انسانی پیش شرط رشد آزاد کل انسان‌ها باشه. جنبش شورای ضد کار مزدی توده کارگر استخون بندی این تاکید می‌کنه. ببینید جنبش شورای ضد کار مزدی توده کارگر هم استخون بندی واقعی کمونیسم و پرولتاریا هستش.
کمونیسم به طبقه کارگر اینجا آسیب ظاهر میکنه و سنگ بنای جامعه سوسیالیستی لغو کار مزدی آتی هستش. اون نیروی بالندهیه که اگر به اصطلاح در سیطره مناسبات پیشین که گفتیم بورژوازی اون شکلی چیز میکرد، این اینجاست، این نیروی بالند، این نیروی بالنده ای عطره که در دل سرمایه‌داری پدید میاد، رشد میکنه، شاخ و برگ میکشه، با انقلاب به پیروزی میرسه و سازمان شورای کار تولید سوسیالیستی بدون شکلگیری، بدون بالیدن بلوغ و پیروزی این جنبش هیچ روزنه ای به رهایی از شر سرمایه‌داری در هیچ کجا به روی هیچ کارگری، روی هیچ بخش از بشریت کارگر فرودست باز نمیشه. با مبارزه مدنی، با حزب آفرینی، با سندیکا سازی، با دموکراسی طلبی، با نئولیبرالیسم ستیزی، با جنبش 99 درصدی، با سلطه طلبی، با جنگ گریزی، با ضد گلوبالیزیشن، با جنبش زن زندگی آزادی، نه فقط به هیچ کجا نمیرسیم که هرچی ژرفتر فرسوده میشیم، هرچی شتابناکتر به ورطه سقوط میغلطیم. تاریخ گویاترین حقانیت، تاریخ گویاترین حقانیت این مدعا هستش. فروزرد از ازدکار مزدی اینها هستش. ما ببینیم که این رویکرد، یعنی به آخری بحث میرسیم، ببینیم این رویکرد در چند دهه اخیر چه کار کرده. قدم بر هر چیز افرادی که خودشون را متعلق به این رویکرد میدونستن به عنوان افراد طبقه کارگر و با فرار از هر نوع فرقه سازی و حزب آفرینی و یا تشکیلات آفرینی بالای سر کارگران، با فرار از شروع به نقد تمامی راهبردهای راست یا چپ نمایانه رفرمیستی و گمراه کننده و مخرب درون و حاشیه جنبش کارگری کردن، همزمان سعی کردن تا مطابق وسع خودشون از تمامی مجاری ممکن، مستقیم، غیر مستقیم، قدمی، قلمی، رسانه‌ای، حرف‌ها، نقدها، تحلیل‌ها، راهبردها، راهکارهای رادیکال و ضد سرمایه‌داری خودشون با کارگرا در میون بذارن. تلاش کردن تا به مثابه خلاف جریان رادیکال و مصمم وارد چرخه مبارزه توده همزنجیر بشن، اما در همون دقایق اول با بدترین تهاجمات و بدترین تعریف‌ها، عوام‌فریبی‌ها مواجه شد. جماعتی گفتن که لغو کار مزدی ها ورد میخونن، دعای مرد سرمایه مینویسن، چرا به این دلیل که اینا منتقد سندیکا هستن، اینا اصلا تئوری سرشون نمیشه زیرا که میان از شورا در شرایطی که اطلاع نیست حرف میزنن، اینا دشمن طبقه کارگران زیرا میگن که معلم، پرستار، خبرنگار، نویسنده، مترجم، تکنیسیان، بیار، تنفروش هم کارگره و اینا ضد کارگره، اینا پرت و آشفته فکرن، چرا برای که اصرار دارن که مبارزه برای مزد و معیشت علیه مبارزه علیه آپارتاید جنسیتی و آلودگی های کار کودک هم باید رادیکال و ضد سرمایه‌داری باشه، میتونه هر کدوم اینها سنگری از سنگرهای جنگ ضد سرمایه‌داری. اینا دشمنه انقلاب و کارگری هم زیرا مخالف حزب هم با سوسیالیسم زدیت دارن، چرا برای اینکه لنین را نقد میکنن. زنجیره این تکفیرها، محارب خوندنها، باغی خوندنها، مفسد فی الارض اعلام کردنها تا هر جا تا هر چشم کار کنه طولانی بوده. واقعا تو شروع دهه 80 خورشیدی عده‌ای از کارگرها خواستن با نقد سندیکاسازی، با نقد حزب‌آویزی و با بلند کردن بیرق ضد سرمایه‌داری بیان رو به سازمانیابی شورایی توده همزنجیر بکنن و دست با کار شدن، اما تلاش اونها در نطفه از همه طرف، از سنگر راست سندیکالیستی تا چپ متخذب، از خارج داخل همه جا آماج بدترین لشترکشی ها شد. عده همه قوای خودشون بسیج کردن تا این کارگرها را ببلن، شاید حزب خودشون را حزب طبقه کارگر کنن. هر حزبی، گروهی، قانونی، اتحادی، فرقه ای را افتاد تا سهمی دست و پا کنه و در یه چشم به هم زدن شیرازه تمامی اطلاعش که خودش
به اندازه کافی آسیب پذیر بود، به اندازه کافی ضعیف بود، به اندازه کافی دارای پاشنه آشیل بود. شیرازه ایتلاش در هم کوبیده شد و اون کسانی که خب میخواستن که شکل نگیره پیروز شدن و خیلی پیروزمند سالم به پایگاه انقلابی خودشون بازگشتن. ماجرا ادامه پیدا کرد. تو سایت های اینترنتی همینطور این حمله ها بوده و داکتر مکان ادامه داره. آیا این روی کرد با همه اینها بازم موفقیتی داشته؟ بستگی داره که نوع نگاه به مسئله موفقیت و عدم موفقیت. از نظر ما پیشرفت یا عدم پیشرفت روی طرز ضد کارآمدی نمیشه در افزایش شمار افرادی که خودشون بهش متعلق میبینن. نه این کارگرا جستجو کرد، برای که اساسا بنیاد کار این فعالین مرزبندی با هر نوع تشکل آفرینی فرقه ای و جدا از توده طبقه کارگر بود. اونا برای سازمانیابی شورای ضد سرمایه داری کارگرها تلاش میکنن و در نتیجه ای که چه اتفاق افتاده، آیا موفقیت داشتن یا نداشتن، هم در این عرصه جستجوش میکنن. تا 20 سال پیش مبارزه قانونی، ایجاد سندیکا، حق اعتصاب، رفور پردازی ستون مهم جدال و تشکل طلبی تودهای کارگر بود. امروز اکثریت کارگرها از نام سندیکا هم فرار میکنن. گفتمان شورایی و تشکل ضد سرمایه‌داری در میان توده وسیع کارگر امروز راه باز کرده. این رخداد مهمی هست و رویکرد ضد کارآمدی هم مثل یه جویبار خیلی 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 نازک بدون هیچ صدا در دل این شط حرکت کرده. تا دو دهه پیش ختم شدن همه راه‌ها به حزب ساختن، حزب بالای سر درست کردن، حزبی که ساز و برگ فقط میتونه ساز و برگ استقرار سرمایه‌داری دولتی باشه، پر جنجال ترین گفتگوی فعالین کارگری بود. این هیاهو تا حد زیادی خاموش شده و آنچه که الان به جاش روییده اتکای توده کارگر به قدرت سازمان یافت، به قدرت خودشونه. حالا این قدرت باید یک قدرت سازمان یافته شورایی سراسری ضد کار مزدی بشه. ولی آنچه که تا حالا در همین سالهای گذشته هم دیدیم، رو آورد اتکا کردن هرچی بیشتر به قدرت خودش تو کارگرها بالیده. توده کارگر وارد این مسیر شده و روی طرز لغو کار مزدی تا هرچی که تونست در این راستا هم سعی کرده سهمی داشته باشه، تلاش بکنه. تا سه دهه پیش کارگر خواندن معلم و مترجم و بهیار و یا تقریبا حدود 30% کارگرها واقعا پذیرفته نمیشد. یعنی همه میگفتن نه اینطوری نیست. امروز بخش چشمگیری از معلم ها خودشون میکوشن که به سران قانون معلم ها بفهمونن که باید خودشون کارگر بخونن و خواستار برپای و باید مبارزات خودشون با مبارزات سایر بخش‌های طبقه کارگر به هم گره بزنن، پیوند بزنن، باید یک تشکل سراسری شورایی دخیل بستن به شکل دولتی خصوصی سرمایه‌داری تا چند وقت پیش مشغله جمعیت وسیعی از کارگرها بودیم. در این زمینه هرچی که ما از دستون بر می اومدن، یک نکته بگم و حرف رو تموم میکنم. فعالی ضد سرمایه‌داری مطلقا به هیچ مطلقا مدعی این نیستن که این تغییرات رادیکالی که دو جنبش کنند، همین اندازه ای که همین اندازه محسوس یا نامحسوسی که صورت گرفته حاصل تلاش مطلقا چنین تصوری ندارن که حاصل تلاش اونا هستش. اونا همراه بودن. اگر افتخاری هست براشون اینه که همه جا همراه ای بودن. دیگه خیلی ها در مقابلش بودن ولی اینها همراهش بودن. مهم برای اونها رادیکال شدن و جهتگیری ضد سرمایه‌داری طبقه کارگر و افتخار فعالین همین هستش. رفقا آخرین نکته این که ما الان تو بدترین موقعیت ها قره همون میدونیم واقعا وضع جنبش کارگری چی. آنچه که تا حالا انجام گرفته چیزی را به بار آورده که امروز
که امروز گفتیم در مورد نزدیک 4 میلیارد جمعیت طبقه کارگر که اصلا تهدید به گرسنگی به فقر فلاکت زیر فشار فقر فلاکت اصلا امکان هر لحظه امکان نه فقط زندگی داشتن امکان ادامه زندگی داره هی براش محدودتر این باید عوض بشه و شالوده و به اصطلاح چه میدونم شروع و ختم حرفای این روی کردم این هستش که بایستی تو این راستا هر تلاش و هر تلاش ممکنی متوسل شد من تمام با بیشترین پوزش از رفقا به خاطر طولانی شدن بحث و به خاطر همه مسائل دیگه که اتفاق افتاد.